سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید. چند روز بیشتر به پایان فاز ماینینگ ایردراپ زو نمونده. تو این ویدیو میخوام چند تا ترفند و آموزش رو بهتون یاد بدم که بتونیم تو این چند روز باقی مونده بیشترین تعداد امتیاز ممکن رو از ایردراپ زو به دست بیاریم. همینطور تو قسمت پایانی ویدیو با هم بررسی میکنیم با توجه به دیتایی که در اختیار داریم و یه سری پیش بینی حدود قیمت توکن زو رو به دست بیاریم، ببینیم واقعا ارزش داره تو این چند روز باقی مانده روش وقت و انرژی بذاریم یا این هم میشه یه ایردراپی مثل ایردراپ‌های دیگه و بی خود روش وقت و انرژی تلف نکنید. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. زو همونطور که از خیلی وقت پیش هم اعلام کرده بود، از تقریبا نزدیک به 1 ماه پیش اعلام کرده بود، روز 31 ژانویه فاز ماینینگش به پایان میرسه. یعنی تقریبا 4 روز دیگه فاز ماینینگش به پایان میرسه و طبیعتا بعد از چند روز هم وارد TGE و رویداد توزیع توکن میشیم. ببینید این الان صفحه اول خود ربات هست. ربات زو در حال حاضر 17 میلیون و 900 هزار نفر یوزر داره. برای یک رباتی که الان حدوداً نزدیک به 1 ماه و نیم از عمرش گذشته، چون اولین پست کانال تلگرامیش روز 10 دسامبر بوده و الان 25 ژانویه است، 27 ژانویه است، میشه حدوداً 1 ماه و نیم. ایردراپی که 1 ماه و نیم از زمانش گذشته به دست آوردن این تعداد جمعیت 17 میلیون و 900 هزار نفر یوزر خیلی عالیه، یک رقم بسیار زیادیه. ایردراپ‌های دیگه وقتی به یه همچین عددی میرسن شروع میکنن به وقت تلف کردن، به هر دلیلی به بهانه‌های مختلف از کاربران خودشون سعی میکنن که پول بگیرن، امتیازات فلان، مسابقات فلان، همکاری با ایردراپ‌های دیگه. ولی در مورد زو ما فعلا تا اینجا از این داستان‌ها ندیدیم. واضح داره اعلام میکنه که ما روز 31 ژانویه فاز ماینینگمون تمام میشه. خیلی زود شروع کرد، زود هم داره تمامش میکنه. یعنی از شروع تا پایانش نزدیک به 1 ماه و نیم طول کشید. با این تعداد جمعیت به نظر من یک روند جالبی بوده. وارد ایردراپ میشیم. همین صفحه اول داره پیام میده که 4 روز دیگه ایردراپ فاز ماینینگش به پایان میرسه. الان زمانی که ما وارد بازی میشیم با یه گزینه اسپشیال آفر روبرو میشیم. اسپشیال آفر جز اون پیشنهادات خاصیه که بازی بهتون ارائه میده. یعنی شما یه هزینه میکنید، اون حیوان رو امتیازش رو میگیرید، حیوان رو به باغ وحش خودتون اضافه میکنید. معمولا این اسپشیال آفرها تولید توکن دهی خیلی خوبی دارن. مثلا الان داره میگه این هورس، ببینید این گزینه هورس برای شما 639600 توکن در ساعت برای شما تولید میکنه. البته هزینه خریدشون هنوز مشخص نشده ولی معمولا هزینه کمتری هست. این اسپشیال آفرها کجا اضافه میشن؟ اینجا. اگه شما روی یکی از این زمین‌های خالی کلیک کنید، این جزء حیوانات بازی هستن. اسپشیال آفرها میاد اینجا، unavailable offers، این قسمت. این همین دوتا گزینه بود که الان دیدیم. این هم مواردی است که حالا من اینا رو انجام ندادم. اینا جز اون گزینه‌های است معمولا هر روز به بازی اضافه میشن. ما اینا رو تو کانال تلگرام ایردراپ شو هر روز قرار میدیم. گزینه‌های خیلی خوب هستن. مثلا این سوونیر شاپ، ساختمان سوغاتی، این دیروز اضافه شد. شما 168 هزار تا انیمال فید مصرف میکردید، این ساختمون رو خریداری میکردید و 338 هزار تا توکن در ساعت به شما اهدا میکرد. این گزینه خیلی خوبیه دیگه. یه سری حیوانات دیگه هم هستن. دو تا مورد خیلی جالب من اینجا میبینم. 2 تا ساختمان هست، بیت گت و بای بیت. این شما رو یاد چی میندازه؟ یاد 2 تا صرافی دیگه، صرافی بیت گت و صرافی بای بیت. جز صرافی‌های درجه 1 و رد بالای بازار هست. یعنی زو داره به صورت غیر مستقیم اینجا به ما میگه که توکنمون احتمال خیلی زیاد تو این دوتا صرافی لیست میشه. در مورد زمین ها هم اگر صحبت بکنیم، یه زمین دیگه هم اضافه شده. یعنی الان شما این رو دارید، این مورد هست، این هم هست، این یکی هم جدید اضافه شده. در مورد امتیازگیری توی بازی اگه بخوایم صحبت بکنیم، اولا اینکه توی این قسمت ایردراپ یکی از کارهای ضروری و واجبی که شما توی بازی باید انجام بدید اتصال کیف پول تونکیپرتون به بازی هست. باز میبینید اینجا پیام داره میده که فاز ماینینگ 4 روز و 22 ساعت دیگه، یعنی همون حدودا 5 روز دیگه به پایان میرسه. 4 روز و 22 ساعت حتما باید کیف پولتون رو متصل بکنید. خود بازی هم حتی اینجا داره پیام میده، میگه
هر کیف پول در جریان بازی باید به یک اکانت زوم متصل بشه. یعنی یک کیف پول به یک اکانت. نمیتونید که شما مثلا با یک کیف پول رو به چند تا توکن زوم متصل بکنید. هر یک کیف پول تونکیپل به یک اکانت زوم باید متصل بشه. اینجا داره پیامش رو هم میده. پس این کار رو حتما باید انجام بدیم. گزینه دیگه ای که اجباری هست در جریان بازی این گزینه هست. من اینجا مشخصش میکنم. این گزینه هست. اتوماتیک انیمال فیدینگ. غذا دادن به حیوانات در جریان بازی اونجوری نیست که ما هر وقت خواستیم غذا بدیم. باید به صورت اتوماتیک و خودکار شما این کار رو انجام بدید. اگر من روی این گزینه کلیک بکنم یه اینجور صفحه باز میشه. بالا داره پیام میده دیگه feed the animals to keep token zoo mining going. میگه به حیوانات خودتون غذا بدید که اینها بتونن توی باغ وحش فعالیت کنن و برای شما توکن زو رو ماین بکنن، به ماین توکن ادامه بدن. 3 تا گزینه در اختیار شما قرار میده. اینو من میارمش بالاتر. 3 تا گزینه رو شما اینجا میبینید. 1 روزه، 2 روزه و 7 روزه. اگر شما 1 روزه رو شارژ کنید به مدت 24 ساعت برای شما توکن دهی میکنن. دیگه نیازی نیست به بازی سر بزنید و دستی توکن دهی رو انجام بدید. 24 ساعت تقریبا 10,000 انیمال فید، 2 روز تقریبا 20,000 انیمال فید و 7 روز حدوداً 60,000 انیمال فید هزینه میکنید. و حالا تو گزینه های 1 روزه، 2 روزه یا 7 روزه انیمال فید به صورت خودکار در میاد و باید دقت بکنید. اگر اون زمان مثلا شما 24 ساعته اینو شارژ کردید، این گزینه شما اینو 24 ساعته شارژ کردید، اگر این 24 ساعت زمان بگذره و شما به بازی مراجعه نکنید تولید توکن متوقف میشه. حیوونا گرسنه میمونن و تولید توکن زو متوقف میشه و تا زمانی که شما مجدد مراجعه نکنید و این رو اکتیو نکنید بازی صفحش کلا قرمز میشه و توکن دهی و تولید توکن ها و ماین توکن ها به پایان میرسه. یه مورد دیگه این هست، این دکمه هست. این دکمه چی میگه؟ تولید توکن و ماین توکن ها رو برای شما بوست میکنه. گزینه‌های مختلفی داره. 1 روزه، 3 روزه و 7 روزه. مثلا الان شما توی گزینه 1 روزه باز موردهای متفاوت و مختلفی دارید. ببینید اینجا مشخص. مثلا اگر 50 تا انیمال فید هزینه بکنید توی یه بازی 24 ساعته و 1 روزه 5% به طور کلی سرعت انیمال فید برای شما بیشتر میشه. اگه 100 تا انیمال فید هزینه کنید 10% بوست میشه، یعنی تولید توکن افزایش پیدا میکنه و گزینه‌های مختلف. یه موردی که چند روز پیش من دیروز پریروز به بازی اضافه شد، بازی اعلام کرد که برای کاربرایی که در جریان بازی هزینه کردن، تون هزینه کردن، استارز تلگرام هزینه کردن، ما به اینها 10% توتال ساپلای رو به اینها هدیه میدیم و اون کاربرانی که یک هزینه خیلی زیاد، یعنی توی بازی خیلی هزینه کردن، مثلا تون زیادی هزینه کردن، استارز زیادی هزینه کردن، به صورت ویژه ما از اونها تقدیر رو تشکر میکنیم و جایزه خیلی خاص و بزرگی رو در اختیارشون قرار میدیم. یه مورد دیگه، یه چیزی به بازی اضافه شده به اسم هپی آور. این خیلی مهمه. 1 ساعت رو اختصاص میده به هپی آور. تایم مشخصی نداره که بگه مثلا امروز قرار این تایم باشه. نه، این به صورت روزانه تغییر میکنه. هر روز توی کانال تلگرام ایردراپش رو قرار میدادیم که میتونید از اونجا استفاده میکنیم. نکته مثبتش اینه که اگر شما توی این ساعتی که به عنوان هپی آور تعیین شده وارد بازی بشید و توی اون ساعت هر نوع هزینه ای رو انجام بدید، هر نوع حیوانی رو بخرید، ساختمونی رو بخرید، انیمال فید رو هزینه بکنید، اگر توی این هپی آور باشه بازی بین 10% تا 1000% به شما توکن جایزه میده. خب این خیلی خوبه دیگه. اگر شما میخواد توی این بازی هزینه بکنید و حالا که میخواید این کار رو انجام بدید، این هزینه کردن رو بذارید توی این ساعت هپی آور. چیزی که خود بازی داره ادعا میکنه بین 10% تا 1000% اگه توی ساعت هپی آور هزینه بکنید بازی به شما جایزه میده. خب
به نظر من گزینه خیلی خوبیه، میتونیم ازش استفاده بکنیم. اون موردی هم که گفتم بونوس زو بود. یه مورد دیگه که اینا ما همه رو توی کانال تلگرام ایردراپ شو گذاشتیم، چند روز پیش زو توی کانال تلگرام رسمی خودش پیام داد که مشغول حذف ربات‌ها و اتوکلیکرها و اکانت‌های مزاحم هستیم. برای اینکه شما مشمول اینها نشید و خدای نکرده اکانتتون به عنوان اکانت مزاحم شناسایی نشه، یه دونه تسک هست که شما این تسک رو حتما انجام باید بدید. این تسک کدوم؟ این تسک ببینید خودش داره میگه دیگه verify you are not a robot، یعنی تایید کنید که شما ربات نیستید. این تسک اجباری هست و به نظر من حتما انجامش بدید. برای انجام دادنش متصل میشید به کیف پولتون که توی مرحله قبلی توضیح دادیم، باید متصل کرده باشید به بازی. متصل میشید به کیف پولتون، از کیف پولتون مبلغ نیم تن هزینه میشه. حالا نمیدونم، فکر میکنم با قیمت امروز بخوایم حساب کنیم نیم تن میشه یه چیز حدود 200-250 هزار تومان. نیم تن از کیف پولتون کاسته میشه و این برای شما خورده میشه، این تسک برای شما فعال میشه و دیگه بازی شما رو به عنوان ربات تشخیص نمیده. همونطور که گفتیم خود زو توی کانال تلگرام رسمیش اعلام کرد که مشغول پاکسازی و تمیز کردن بازی هستیم. داریم اتوکلیکرها و اکانت‌های مزاحم و ربات‌ها رو شناسایی میکنیم برای اینکه شما رو خدای نکرده به عنوان ربات مزاحم تشخیص نده و اکانتتون رو بند نکنه. این تسک رو انجام بدید. من باز تأکید میکنم چیز اجباری نیست. این ویدیو یک ویدیو آموزشیه. من خودم این تسک رو انجام دادم و اونم دیگه بستگی به نظر شخصی خودتون داره. حالا که شما تا اینجا بازی رو آوردید جلو، 4 روز دیگه هم فاز ماینینگ بازی تمام میشه، این همه وقت و زمان و انرژی روش گذاشتید، یه تسک کوچیک اینم نیم تن هزینه بکنید که حداقل این همه وقت روش گذاشتید، انرژی روش گذاشتید، ارزشش رو داشته باشه. یه تسک هم به صورت روزانه به بازی اضافه میشه. این تسک هست تسک رایگان دیلی ریوارد. این تسک هر 24 ساعت یک بار اکتیو میشه که شما میتونید اون رو بزنید و امتیاز بگیرید. 2 تا مورد دیگه هم و 2 تا تسک دیگه هم هست، یکی معمای روزانه، یکی هم معمای تصویری. اونا هم هر 24 ساعت یه بار به بازی اضافه میشن. باز ما اینها رو به محض اینکه در بازی قرار بگیرن نحوه صحیح انجام دادنشون رو توی کانال تلگرام گذاشتیم. لطفا توی کانالمون عضو بشید که خیلی راحت بتونید از اینا استفاده بکنید. اون تسکایی هم که به ادلیست نیاز داره، ادلیست بروز شده رو هم باز تو کانال تلگرام ایردراپ شو گذاشتیم. پس ما در مورد همه چیزهایی که لازم هست توی بازی انجام بدید در مورد همه اینا صحبت کردیم. هپی آور رو گفتیم، بونوس زو رو گفتیم، نحوه اتصال ایردراپ و کیف پول به اکانت رو گفتیم. مورد خاص دیگه این نمیمونه. حالا بریم به بخش دوم ویدیومون، بریم در مورد قیمت بازی صحبت بکنیم. یک مورد خیلی جالب و مهمی که من مجددا به بازی برمیگردم توی این بازی داریم اینه که توزیع توکن ها توی این بازی 1:1. یعنی چی؟ یعنی اگر شما فرض مثال شما در جریان بازی 10 میلیون توکن زو دارید، همین تعداد یعنی دقیقا همین 10 میلیون توکن عیناً و بدون هیچ تغییر و کاستی همین 10 میلیون توکن وارد کیف پولتون میشه. اگر شما روی این گزینه، اینجایی که تعداد توکناتون رو نشون میده، اگر روی این گزینه بزنید، الان داره میگه دیگه، میگه this is the number of tokens you'll get from the airdrop. میگه این دقیقاً همون تعداد توکنیه که شما از ایردراپ دریافت میکنید. یعنی نسبت توزیع توکن 1:1. این خیلی خوبه. حداقلش اینه که ما الان اطمینان داریم که دیگه توی این بازی حذف صفر در کار نخواهد بود. تعداد رقم ها قرار نیست کاهش پیدا کنه. همین تعداد توکن عیناً وارد کیف پولمون میشه. این یه سایتی است که به صورت کلی داره در مورد بازی صحبت میکنه. اینجا داره میگه که پایان فاز ماینینگ 31 ژانویه بوده. نسبت توزیع توکن 1:1. 31 ژانویه پایان فاز ماینینگ بازی هست و احتمالاً چند روز بعدش، یعنی حالا اینجور که این سایت داره میگه early February،
یعنی توی اوایل ماه فوریه رویداد TGE و توزیع توکن ها انجام میشه. توی این قسمت داره پیش بینی میکنه که احتمالاً این بازی توی چه صرافی های قرار میگیره. ما بای بیت و بیتکت رو که در روند بازی، در جریان بازی در موردشون صحبت کردیم. دو تا صرافی که اصلا گفتیم جزء دو تا از ساختمون های بازی بود که اینها رو شما میتونید با پرداخت انیمال فید به بازی اضافه بکنید. بای بیت و بیتکت به احتمال خیلی زیاد بازی تو این توکن ها قرار میگیره. صحبت از بایننس هست، صحبت از OKX هست که اینا جزء صرافی های تاپ لول و درجه یک رمز ارزی هستن که در مورد این هم خب خیلی جالبه. بای بیت و بیتکت که به احتمال خیلی زیاد هستن. حالا بایننس هم که صحبتش اینجا شده. اگه در مورد قیمت بخوایم صحبت بکنیم، الان حدود قیمتی که این بازی داره پیش بینی میکنه این گزین هست: 1/10,000 تا 200 دلار. 1/10,000 تا 200 دلار. حالا اگر ما همین 1/10,000 دلار رو در نظر بگیریم، ما مجددا وارد بازی میشیم، در نظر میگیریم برای نفر، فرض کنید نفر 50، میگیم مثلا اون چند نفر اول مال خودشونن، اونا برامون مهم نیست، ما میریم سراغ نفر 50. ببینید الان نفر 50 28 میلیارد و 700 میلیون توکن داره. نفر 50 ما اینجا به یه تقسیم ساده نیاز داریم دیگه. 28 میلیارد و 700 میلیون توکن، گفتیم قیمت هر توکن هم 3 تا 0 1 میشه 2 میلیارد و 870 میلیون دلار. ما فکر کنیم یه ایردراپی مثل ایردراپ زو که جز ایردراپ های معمولی و متوسط بازاره، میاد به هر توکن کاربر حتی مثلا رد 50 خودش 2 میلیارد و 900 میلیون دلار جایزه میده، خیلی بعیده. یعنی میتونه بگم 100% بعید و غیر ممکنه. تازه ما الان حتی اگر یه صفرم از این کم بکنیم، یعنی ما تعداد اون رقم ها رو اگه خاطرتون باشه گفتیم 3 تا 0 1 دیگه، ما حتی اگر اون رو بگیریم 4 تا 0 1، تعداد توکن های این کاربر بود 28 میلیارد و 700 میلیون، 4 تا 0 1 میشه 287 هزار دلار. حتی به نظر من این هم باز مقدار زیادی. الان حتی ما میگیم برای کاربر 50، حالا برای کاربر دیگه، برای کاربری که مثلا حالا 10 میلیون توکن داره، 20 میلیون توکن داره، برای اونها که فرق داره. به طور کلی و عمومی همونجور که گفتم این یک ایردراپ معمولی و متوسط، زمان خیلی کوتاهی گذاشته، حدوداً 1.5 ماه زمان برد کل این ایردراپ از آغاز تا پایانش. انتظار زیادی رو ما ازش نداریم. گفتیم توزیع توکن 1 به 1 هست. با توجه به اینکه توکن دهش خیلی زیاد هست، بنابراین قیمت خیلی زیادی توکن های این بازی نخواهد گرفت. الان پیش بینی کردیم دیگه، یه قیمت به نظر من پایینی خواهد بود، حالا در حد مثلا 4 تا 0 1، حتی 5 تا 0 1 باشه، باز هم یه قیمت خوبی خواهد بود، یه قیمت معمولی و متوسطی میگیره. چون گفتیم تعداد توکن هاش زیاده، حذف صفر هم که در کار نخواهد بود، نسبت توزیع توکن هم 1 به 1، یه انتظار خیلی معمولی و متوسط میتونیم ازش داشته باشیم. در مورد قیمتش هم که صحبت کردیم، اگر من چیزی رو فراموش کردم یا موردی بودی که من اشتباه گفتم یا چیزی رو جا انداختم، اینا رو حتما توی کامنت ها بنویسید. سوالی دارید بپرسید، من حتما به سوالا جواب میدم. کامنت ها رو میخونم. اگر این ویدیو براتون جالب بوده، ویدیو رو لایک بزنید، کانال رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کناری رو هم بزنید. لایک کردن شما، سابسکرایب کردن شما به ما انگیزه و انرژی میده برای تولید محتوای بیشتر و بهتر. خیلی ممنون که ویدیو رو تماشا کردید. خسته نباشید. خدا نگهدار.